حسین جان من باور نمی کنم تو رو دیدن رفتی، تو رو انتخاب نکردن، تو خانه کعبه رو رها کردی، اونا دور خانه کعبه میگشتن. حسین داره کجا میره؟ قیام کرده به سوی کربلا. من برنامه حج دارم، فردا باید برم عرفات. سر جای خودشون نبودن. یا ابا عبدالله ما الان باید کجا باشیم؟ درست جامون؟ یا صاحب الزمان الان شما کجایی؟ ما جامون درسته؟ کسی که پیوند خورده با امام زمان حواسش به خودش هست. در درجه اول خودسازی، بیشترین عنایت رو به خودش باید داشته باشه. اونهایی که در فتنه ها ریزش میکنن خودسازی شکست خورده بودن. و در درجه بعد فعالیت اجتماعی، فعالیت فرهنگی برای رسیدن به دولت کریمه. شب عاشورا شب اطاعت نبودا، شب نصرت بود، چون امام حسین امر نکرد بمونید. شب عاشورا شب تشخیص بود. قرآن میفرماید اگه تکلیف تو انجام بدی من تازه تو رو به تشخیص میرسونم. یجعل لکم فرقانا. و اون چیزی که الان کم داریم کار جمعیه. ما باید به امام زمان قدرت بدیم. تأثیرگذاری بر افکار عمومی یکی از هدفهای بزرگ دشمنان حرکت تبیین خنثی کننده این حرکت دشمن. به عنوان یک وظیفه مثل یک نوری پیرامون خودتون رو روشن کنید، افکار درست را منتشر کنید. می توانید در این زمینه به معنای واقعی کلمه جهاد کنید، البته با منطق همراه با زینت عاطفه و به کارگیری اخلاق در این میدان وارد بشید. در میدان تبیین به افشاگری، یعنی راهی که زینب کبری سلام الله علیها انجام داد. ولی فقیه حجت معصوم بر ما وقتی میگه الان واجب قطعی و فوری شهادت تبیینه، یعنی اگه فاصله داشته باشی از دستورات، از راهنموداش بی خیال بشی، بی خیال امام زمانی. همه باید تبیینگر باشن، همه باید حقیقت رو به مردم بگن که دنیا چه خبره. امید دادن، صبر دادن.